این روزا خبر از درک لانسفورد خیلی میشنویم. درک لانسفورد در برنامه المپیاد تیوی همراه با کریس کورمیر، درست شنیدین؟ بله، کریس کورمیر مربی درک لانسفورد هست تا انتهای مسابقه آرنولد کلاسیک اوهایو. حالا بعد تصمیم میگیرن با هم ادامه بدن یا نه. اگه یادتون باشه 2 روز پیش توی ویدیو من گفتم این استوری رو، این ویدیو رو در واقع کریس کورمیر در مورد درک لانسفورد گذاشته و مت دوستم به من تلفن زد، گفت کریس کورمیر حدس میزنم شده مربی درک لانسفورد و من گفتم فکر نمی‌کنم این اتفاق افتاده باشه، که حق با اون بود. بله، در المپیاد تیوی این صحبت شد، راجع به درک لانسفورد بود برنامه. همینطور که می‌بینین بابم هست، تریکر گندی هم هست و کریس کورمیر. خیلی صحبت‌های جالبی شد که من میخوام یه سری خلاصه‌هاشو فقط برای شما بگم. اول اینکه خب همکاری کریس کورمیر و در واقع میشه گفت که درک لانسفورد، شاید بهترین گزینه برای درک لانسفورد کریس کورمیر بود واقعا در این بره از زمان. در حال از جدایی از هانی رامبود میشه گفت که خب یه ضربه بزرگی برای ورزشکارای هانی هست. حالا عادی چوپان که کمافی سابق من حدس میزنم با هانی رامبود کار میکنه، ولی درک لانسفورد شاید بهترین گزینه رو انتخاب کرد. چرا؟ به خاطر اینکه ببینین بدون شک میشه گفت کریس کورمیر به نوعی با تمام برنامه‌های المپیا و المپیا تیوی یا داورا به نوعی با هم گره خوردن. شاید از اثرات مثبت ذهنی بتونه استفاده بکنه و به هر حال به نوعی نگرش شاید داورا مثبت‌تر بشه نسبت به درک لانسفورد. درک لانسفورد در مورد عضله پاش، همین که داره می‌بینین واقعا عضله پاش ضعیف‌تر، الان توی این عکس‌ها خیلی مشهوده. صحبت کرد و گفت خب خیلی آب بدنش کم شده بوده و در واقع نتونسته اون حجم لازم رو در بارگیری که انجام میده بدنش بگیره، چون بارگیری نیاز به بستری داره، اون بستر هم آب در بدن هست. اگه اون آب بدن کم شده باشه حجم نتونسته خوب بگیره، بارگیری مناسب نبوده و این اتفاق براش افتاده بوده و قول داده که در مسابقه آرنولد کلاسیک، اصلا کلا در سال 2025 گفته من وقتی خوب بیام خوبم، یعنی هیچ کس نمیتونه با من رقابت بکنه، من میخوام با اون بدن بیام که کسی جلودار من نباشه. اینو عنوان کرد در برنامه المپیاد تیوی. به هر حال باید ببینیم که درک لانسفورد چه بدنی رو میخواد ارائه بده روی استیج آرنولد. بچه‌ها حقم بدیم، درک لانسفورد مثل شیر زخمی الان. فکر نمی‌کرد قهرمان مستر المپیا، این همه المپیا در واقع سازمان المپیایی هم تبلیغشو میکردن، پروپاگاند براش میکردن و بعد ناگهان اومد نزول کرد به رتبه 3. خیلی مؤدبانه گفت که من به قهرمان مستر المپیا احترام میذارم. واقعا خب حقش بوده قهرمان شده. ضعف پاهام، آره پاهام خیلی صاف بود، خودش هم اقرار کرد، ولی خط و نشون کشید برای سال 2025. گفته درک لانسفورد وقتی خوب بیاد خوبه و میخواد خوب بیاد. حرفش کریس کورمیر هم تایید کرد. باید ببینیم چه اتفاقی خواهد افتاد. به هر حال دوست دارم نظرتون رو بدونم. بچه‌ها فکر میکنین اونقدر میتونه تغییر بکنه درک لانسفورد یا نه؟ سلام، وحید هستم. به چنل خودتون فیتکن خوش اومدین. امیدوارم حالتون خوب باشه. بریم سراغ کارلوس توماس جونیور. این عکس رو بچه‌ها چند روز پیش منتشر کردید که من راجعش صحبت کردم. خیلی گفته بودن این عکس فتوشاپ دستکاری شده و امروز این ویدیو رو منتشر کرد. داریم می‌بینیم نه فتوشاپ نیست، واقعا خود کارلوس توماس جونیوره. همین که دارین می‌بینین با پاتریک تور کار میکنه. خیلی‌ها بدنش رو تشبیه کردن به کیان، گفتن این دوتا، این جفت بازویی که دارن میگیرن چقدر شبیه همه. بذارین کنار هم بذاریم ببینیم. بله داریم میبینیم، واقعا هم همینطوریه، ولی خب با حجم خیلی بالاتر. کارلوس توماس جونیور، اگه کارلوس بتونه کات و کاندیشن خوبی رو ارائه بده قطعا میتونه شگفتی ساز مسابقه باشه توی آرنولد کلاسیک. بچه‌ها این مسابقه تگزاس سال 2023 هست که مقام 3 کسب کرد. همینطور که دارین میبینین پاهای چقدر خوب، کمر باریک و ایکس بسیار عالی داره، ولی یه مقداری کات و کاندیشن کمی داره و حالا که داره با پاتریک تور کار میکنه قطعا میتونه این
نقص رو برطرف کنه. بدنی بسیار زیبایی داره. این نظر منه. خیلی از بچه‌ها میگن که عضلات قسمت میانی شکمش کات نداره. آره درسته، منم تایید میکنم حرفتون رو. اگه بتونه اون کاتو بیاره، دقیقا مثل سامسون داوودا بچه‌ها، اگه یادتون باشه سالهای قبل مقامای خوبی نمی آورد توی مستر المپیا، مقام 8م، 5م، 6م، اینطور چیزا بود، میچرخه توی این هولا هواشی. ولی از وقتی که اون کات رو آورد، در واقع سامسون پیشرفت کرد، اومد سوم شد توی المپیا، توی آرنولد کلاسیک قهرمان شد و بعد اومد قهرمان مستر المپیا شد. من فکر می‌کنم کارلوس هم اگه بتونه اون کات و کاندیشن مورد نظر ما رو بیاره، میتونه پدیده مسابقات باشه، حتی شاید برتر از مارتین فیتزواتر. بدنی بسیار زیبایی داره، ایکس خوشگلی داره. به نظر من ایکس بدنش خیلی زیباتر از مارتینه. دوست دارم نظرتون رو بچه‌ها بدونم، ببینم شما هم با هم موافق هستین تو این زمینه یا نه. بریم سراغ سامسون داوودا که در خلوت خودش در باشگاه اختصاصی مینین داره تمرین میکنه. سامسون داوودا از موقعی که متوجه شده خب رقیبای سفتی داره توی آرنولد کلاسیک، میشه گفت یه مقداری دست و پاشو جمع‌تر کرد. دید داستان جدیه، به هر حال میخواد با مستر المپیای سال 2023 سرشاخ بشه دوباره. حالا اتفاقی که برای دریک افتاد، نتونست بدن 100% رو ارائه بده روی استیج و میدونه که اگه دریک اون اشتباهو دیگه تکرار نکنه میتونه خیلی خطرناک باشه. حالا مخصوصا با کریس کورمیر، واقعا کریس کورمیر دنیای دانشه، سالیان سال مسابقه داده و احتمال زیاد میتونه کمکش کنه. ببینیم چه اتفاقی خواهد افتاد. به هر حال گفتم بدونین که سامسون داوودا هم در خفا داره تمریناشو منظم انجام میده. خب بریم سراغ مارتین فیتزواتر. همینطور که قبلا گفتم، مارتین گفته بود من میخوام امسال میلیونر بشم از مسابقه ها. حالا به هر حال میلیونر که فکر نکنم بتونه بشه، ولی خب مسابقه های جایزه بزرگی رو انتخاب کرده. دیترویت پرو که فؤاد ابیات هست که حالا اون جایزه بالایی نداره، ولی به خاطر فؤاد قطعا تو مسابقه شرکت میکنه. مسابقه فیبوی آلمان که جایزه $100,000 داره، همینطور که می‌بینید کنار استفان مربیش هست. پیتسبورگ اونم $100,000 و دوبی پرو. خب بچه‌ها بریم سراغ سرجیو اولیویا جونیور. سرجیو اولیویا در پادکست جاناتان وارن، همینطور که دارین میبینین، باش صحبت کردن و گفتن چه برنامه‌ای داری برای مسابقه آیندت و مسابقه فیبو رو اعلام کرد. خب ازش پرسیدن که میدونی که اونجا قطعا مارتین فیتزواتر هم هست و تایید کرد بله، حالا که میخوام با بهترین حالتم بیام. بچه‌ها فکر میکنن 4-5 سالی هست که سرجیو جولیو اولیویا در واقع مسابقه رو نتونسته ببره، نتونسته شوی رو ببره و جواز المپیا رو کسب بکنه. سال گذشته هم که یه مسابقه می‌خواست شرکت کنه، یه اتفاقی توی دبی براش افتاد، تصادفی کرد. و حالا به هر حال باید ببینیم که امسال با انتخاب این مسابقه سنگین سرشاخ شدن با مارتین فیتزواتر و خیلی از بزرگای دیگه. فیبو سال اولی هست که میخواد اوپن رو بذاره، جایزه $100,000 هم براش گرفته، در نظر گرفته و باید ببینیم آیا سرجیو اولیویا میتونه اونجا خودی نشون بده یا نه. دوست دارم نظرتون رو بدین در مورد سرجیو اولیویا. بدنی بسیار زیبا داره، حجم خیلی خوبی گرفته، سال گذشته هم کلا مسابقه نداد. حالا باید ببینیم چه کار میکنه سرجیو، آیا میتونه خودی نشون بده و کامبکی در واقع بزنه یا نه. بدن استایل زیبا خوبی داره، ولی بدن یه در واقع کات و کاندیشن خیلی مناسبی نمیتونه بیاره. پوستش یه مقداری ضخیمه، دقیقاً مثل پوست سامسون داوودا. حالا ببینیم باید چه اتفاقی خواهد افتاد در آینده. بیایم سراغ اندرو جک بچه‌ها. تمرینای اندرو جک رو داریم میبینیم. اندرو بسیار مصممه، خودش هم گفت که تمرین داره میکنه، ورزش داره میکنه برای قهرمانی مستر المپیا. دوست داره از وقتی که سامسون تونست و موفق شد قهرمان مستر المپیا بشه، در واقع میشه گفت شاید یه انگیزه مضاعفی گرفت. اینم عکس پشت سامسون در روز المپیا و اندرو جک رو داریم با هم میبینیم. واقعا چیزی کم نداره نسبت به
سمسون داوودا، ولی خب تو فیگورهای بغل هست و یه مقداری کات و کاندیشن مناسبتری نیاز داره. این نظر شخص منه. صحبت هایی که میکنه انگیزه بسیار بالایی داره میاد که خودش رو مقایسه بکنه با سمسون داوودا در آرنولد کلاسیک. در مسابقه مستر المپیا این دوتا فرصت مقایسه شدن کنار همو نداشتن. در واقع رفت تو کالوت دوم اندرو جک و نتونست کنار سمسون خودنمایی بکنه. حالا اینجا این دوتا کنار هم قطعا قرار خواهند گرفت و باید ببینیم که چه اتفاقی میفته. این روزا شدید کار میکنه و زیر نظر دوتا مربیاش باید ببینیم آیا این مونالیزای دنیای بدنسازی میتونه بدن تگزاس پروش رو تکرار بکنه، البته با کات و کاندیشن مناسب تر. اگه این اتفاق بیفته قطعا ما مسابقه بسیار زیبا رو خواهیم دید در آرنولد کلاسیک. بچه ها بریم سراغ استفان مالاتا. همینطور که دارین میبینین بدنی بسیار زیبا و وزن 133 کیلوگرم. چه تغییری در فاصله کمتر از 6 ماه تقریبا از زمان مسابقه با وحید داد در پرتغال. و اونجا جواز المپیا رو گرفت و نرفت دیگه المپیا، گفت میخوام در واقع کلاسیک فیزیک شرکت نکنم و بیام اوپن. این فیگوری که بچه ها دارین میبینین استفان با وزن 20 کیلو کمتر از این چیزی که الان هست. اینجا وزنش 113 کیلوه، وزن مسابقیش کمتر از 100 کیلوه. اینجا 113 کیلوه، الان 133 کیلو. یعنی 20 کیلو شما بذارین روی این فیگور، روی این پوزی که اینجا داره میگیره. واقعا بدن با استعداد رو ببینین. اینو مثال داریم میزنیم. شما فکر کنین وحید بادپای عزیز ما مثلا اوپن میخواد شرکت بکنه و تو این فاصله 6 ماه بیاد وزنش بشه 133 کیلو با این حجم عضلانی. یه مقایسه خواستم یه اشلی هم شما داشته باشین. به هر حال نشون میده که این بدن واقعا از ابتدا هم ساخته شده بود برای دسته اوپن، ولی خب با اصرار نمیدونم حالا مربیش بود، خودش بود، به هر حال آقای پاتریک تور مربی ایشون هست. این آخرین مسابقه هست در کلاسیک فیزیک داد. اینجا قهرمان شد، وحید دوم شد، نایب قهرمان شد، با وحید خیلی مقایسه شد. ولی خب بحث حالا تقلبش هم بذاریم کنار، ولی خب حالا همین حالا تقلب چقدر کرده؟ 2 کیلو 3 کیلو وزنش اضافه تر شده بود دیگه. حالا با اون 2-3 کیلو وزن کمتر در نظر بگیریم بازم میتونست قهرمان بشه در این مسابقه. هیچ وقت در مسابقه مستر المپیا شرکت نکرد بابت وزنی که نمیتونه سر وزن برسه. حالا باید ببینیم اولین مسابقه که اعلام میکنه کی هست و کجا هست و ما ببینیم در دسته اوپن استفان چه کاری رو میتونه انجام بده. استعداد بسیار زیادی داره، بدن خیلی خوبی داره، ایکس بسیار عالی داره، کمر باریک داره، پاهای خیلی خوب، دست خیلی، بازوها، سرشونه بسیار عالیه. پکیج دست و سرشونه عالیه، یعنی وقتی کنار هم قرار میگیره نقص کمتر میتونی ازش بگیری. دوست دارم نظرتونم راجع به استفان بچه‌ها بدونم. فکر میکنین آیا توی اوپن هم میتونه موفقیت کسب بکنه و در یک شو قهرمان بشه و جواز المپیا رو بگیره یا نه؟ این از برنامه امروز فیتکن. خیلی ممنون که تا انتهای ویدیو همراه من بودین. لایک و کامنت بچه‌ها فراموش نکنین. مراقب خودتون باشین. تا برنامه بعد، خدا نگهدار همتون.